اگه دوتا از مهمترین چهره‌های تاریخ ایران نه در زمانهای جدا بلکه در یک میدان روبروی هم قرار می گرفتن چی می شد؟ یک طرف مردی که امپراتوری ها رو شکست داد و نامش لرزه به تن عثمانی و هند انداخت، و طرف دیگه حاکمی که ایران ویران رو به یکی از آرومترین دوره‌های خودش رسونده. نادرشاه افشار در برابر کریم خان زند. حالا برای اینکه بفهمیم این نبرد چه نتیجه‌ای میتونست داشته باشه، اول باید هر دو طرف رو بشناسیم. حالا اینجا دیگه فقط دو نفر نیستن. دو نوع قدرت روبروی هم قرار میگیرن. سرعت و حمله در برابر صبر و کنترل. اما وقتی این دو سبک در یک میدان واقعی به هم میرسن چه اتفاقی میفته؟ برای فهم این نبرد باید اعداد رو ببینیم. ارتش نادرشاه حدود 100,000 سرباز داشت که شامل 60,000 سوارکار، هسته تهاجمی ارتش مسلح به شمشیر، نیزه و تفنگ فتیله‌ای بود. 30,000 پیاده نظام تفنگدار با آرایش منظم و آتش متمرکز. بیش از 80 اراده توپ شامل توپ‌های سنگین و زنبورک‌ها. حدود 500 شتر توپبر که سرعت آتش و جابجایی رو چند برابر می‌کرد. که در مجموع بیش از 70,000 سلاح گرم در میدان وجود داشت. همینطور نادرشاه در لشکرکشی به هند علاوه بر طلا و ثروت، فیل‌های جنگی هم به غنیمت گرفت و این یعنی در یک رویارویی احتمالی حضور فیل‌ها در ارتش اون کاملا محتمل بود. اما در سوی دیگه ارتش کریم خان زند حدود 40 تا 50,000 نیرو داشت. حدود 15,000 سوارکار، عمدتاً ایلیاتی، سریع، چابک، مناسب مانور و ضربات مقطعی، اما فاقد توان حمله سنگین و گسترده. نزدیک به 20 تا 25,000 پیاده نظام مجهز به تفنگ‌های فتیله‌ای، نیروهایی که بیشتر برای دفاع، حفظ موضع و کنترل زمین آموزش دیده بودند، نه برای پیشروی‌های برق‌آسا. حدود 40 تا 60 اراده توپ، اغلب سنگین‌تر، کم تحرک‌تر از توپخانه نادر و بیشتر مناسب دفاع از شهرها تا نبردهای سریع در میدان باز. مجموع سلاح‌های گرم حدود 25 تا 30,000 قبضه، اما با نرخ آتش کمتر و سرعت عمل پایین‌تر نسبت به ارتش نادرشاه. اما نقش هر کدوم از این سلاح‌ها و نیروها چی بود؟ سوار نظام حمله سریع و دور زدن دشمن. پیاده نظام نگه داشتن خط و درگیری مستقیم. توپخانه شکستن صفوف. فیل‌ها ایجاد ترس و شکستن خط. و زنبورک‌ها که توپ‌های سبک روی شتر بودند و توسط زنبورکچی‌ها شلیک می‌شدند برای حملات سریع و غافلگیری. اما به جز تعداد ارتش‌ها، هر ارتش برتری‌هایی نسبت به دیگری داشت. نادر یکی از معدود فرمانده‌هایی بود که از مهندسی نظامی پیشرفته استفاده می‌کرد. ساخت سریع استحکامات موقت، ایجاد خطوط دفاعی در زمان کوتاه و حتی تغییر آرایش میدان جنگ. نادر استاد ترکیب سلاح‌ها بود. تفنگدارها، توپخانه سبک و سوار نظام همه در یک حمله هماهنگ عمل می‌کردند. و مهمتر، ارتش نادر به جنگ‌های بزرگ و سخت عادت داشت. از عثمانی تا هند این نیروها بارها در میدان واقعی آزموده شده بودند. اما کریم خان زند مسیر متفاوتی داشت. برتری او در کنترل میدان بود، نه در تغییر سریع اون به استحکامات ثابت تکیه می‌کرد. شهرهایی مثل شیراز با دیوارها، ارگ‌ها و موقعیت دفاعی قوی. ارتش اون در دفاع شهری و منطقه‌ای بسیار موثرتر عمل می‌کرد و برخلاف نادر، کریم خان جنگ فرسایشی رو بهتر مدیریت می‌کرد. قطع مسیر تدارکات، خسته کردن دشمن و کشوندن جنگ به زمان. در واقع اگه نادر دنبال پایان سریع جنگ بود، کریم خان میتونست جنگ را به یک باطلاق تبدیل کنه. اما به نظرتون این دو اصلا ممکن بود کجا رو به روی هم قرار بگیرن؟ پایتخت کریم خان شیراز بود، جنوب ایران با زمین‌های نسبتاً باز و قابل دفاع. اما نادرشاه پایتختش بیشتر در خراسان بود، مرکز قدرتش مشهد و شرق ایران.
پس اگه نادر میخواست به کریم خان حمله کنه باید از شرق به سمت مرکز و بعد جنوب ایران حرکت میکرد و این یعنی عبور از مسیرهای طولانی و رسیدن به مناطقی که کریم خان شناخت بهتری ازشون داشت. از طرفی زمینهای اطراف شیراز برای دفاع و کنترل دشمن مناسب‌تر بود، اما در عوض اگه نبرد در مناطق بازتر مثل دشت‌های مرکزی ایران اتفاق می‌افتاد، اونجا جایی بود که سرعت و حملات سنگین نادر میتونست تعیین کننده باشه. پس حالا فقط بحث تعداد نیرو نیست، محل نبرد میتونه نتیجه رو کاملا عوض کنه. حالا وقتشه همه چیز رو کنار هم بذاریم. از یه طرف نادر شاه با ارتشی بزرگتر، تهاجمی‌تر و با تجربه جنگ‌های سنگین در مقیاس جهانی، فرماندهی که بارها نشون داده در میدان باز تقریباً غیر قابل توقفه. و از طرف دیگه کریم خان زند با ارتشی منظم‌تر در داخل کشور، شناخت بهتر از زمین و تمرکز روی دفاع و کنترل. اگر این نبرد در دشت‌های باز اتفاق می‌افتاد، برتری با نادر شاه و میتونست ارتش کریم خان رو در هم بشکنه. اما اگه نبرد نزدیک شیراز یا مناطق تحت کنترل زندیه رخ میداد، کریم خان شانس بیشتری داشت با دفاع، فرسایش کردن جنگ و گرفتن سرعت از نادر. اما در یک جمع‌بندی واقعی بر اساس تجربه سبک جنگ و نوع ارتش، احتمال پیروزی نادر شاه بیشتر بود. نه به این خاطر که کریم خان فرمانده ضعیفی بود، بلکه چون نادر برای جنگ ساخته شده بود. اما این پیروزی آسون نبود و احتمالاً به یکی از سنگین‌ترین و پرهزینه‌ترین نبردهای تاریخ ایران تبدیل می‌شد. حالا به نظر شما در این نبرد فرضی کدوم طرف برنده می‌شد؟ نادر شاه افشار یا کریم خان زند؟